سلام به همه شما عزیزان. امیدواریم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. تو یک ویدیویی کامل به اینکه چطور ما خواب راحت داشته باشیم پرداختیم. ویدیوی زیر 2 دقیقه به خواب. همینطور که خواب روی سلامتی ما اثر مثبت داره و اینکه اگه ما بخوایم سالم باشیم مهمه چه تایمی میخوابیم، به چه میزان میخوابیم، نوع خوابیدن هم مهمه. ما در طب ایرانی خودمون حتی آداب خوابیدن هم داریم. به چه شکلی بخوابیم؟ ما 6 نوع مدل خواب داریم. بعضیا هستن که به دمر میخوابن، بعضیا هستن به پشت میخوابن، بعضیا به پهلو میخوابن و به هر حال انواع مختلف خواب داره و هر کسی با یک نوع مدل خواب احساس راحتی میکنه. اما احساس راحتی کردن ملاک نمیتونه باشه. ما باید بدونیم چه نوع خوابی برای سلامتیمون مفیده و سلامتیمون رو به خطر نمیندازه. ما به خاطر اهمیت قضیه پرداختیم به این که رو شکم خوابیدن یا به قول گفتنی دمر خوابیدن چه مسائل مشکلاتی رو برامون ایجاد میکنه. اگه شما کسی رو دیدی دمر خوابیده یا اصطلاحاً به شکم خوابیده، بیدارش کن تا متوجه بشه این نوع خواب به شدت براش مضره. این نشون میده خیلی مهمه ما به چه شکلی میخوابیم. آقای کریس ایتزوکوفوکسی که ایشون یک محقق هستن، یک پژوهشگر هستن و مشاور فوق‌العاده برای خواب. روی 1000 نفر تحقیق انجام میدن و شکل‌های مختلف خواب رو روی این افراد تست میزنن و مضرات و فواید این نوع خواب‌ها رو در میارن. یکی از اون خواب‌هایی که ایشون خیلی تاکید داشته که اجتناب بشه از این نوع خواب روی شکم هست. چه مشکلاتی ایجاد میکنه که این همه مهم هست؟ حتی تو کلینیک مایو هم به این قضیه پرداخته شده. افرادی که به شکم میخوابن، اولین عضوی از بدنشون که آسیب میبینه ستون فقراتشون هست. وقتی گفته میشه ستون فقرات یعنی از گردن شروع میشه. خب فردی که به شکم خوابیده ستون فقراتش به شدت درگیره و در حالت نرمالی قرار نداره. خب وقتی به شکم میخوابی مجبور هستی سرتو بچرخونی و وقتی ما گردن رو میچرخونیم باز یک گرفتگی دیگه به وجود میاریم، یعنی ستون فقرات ما در حالت آزاد قرار نداره و درگیره، چون از قسمت گردن چرخیده و اون فشاری هم که در ادامه ستون فقرات داره میاد، فرد به مرور هم پشتش قوز میشه، مشکل دیسک کمر پیدا میکنه، مشکل دیسک گردن پیدا میکنه. شما یه شب به این شکل میخوابید، صبح که فرد از خواب بیدار میشه خودش احساس میکنه خیلی گردنش داره درد میکنه، کمرش درد میکنه، کلا به سختی میتونه خودش رو راست کنه. همه این موارد نشون میده این نمیتونه یه خواب درستی باشه. سلامت ستون فقرات ما خیلی مهمه. فکرشو بکنید، این قابل تأمل هست. ما میخوایم بخوابیم که بدنمون ریکاوری بکنه، استراحت بکنه، خودشو بازسازی کنه، اما خوابی که باعث بیماری بشه. معده اسید زیادی رو ترشح میکنه در این نوع خواب، چون فشار به معده میاد و اسید زیادی رو ترشح میکنه و فرد موقع خواب یه حالتهای رفلاکس رو پیدا میکنه. صبح که از خواب پا میشه با یک حالت تهوعی بیدار میشه، راه گلوش میسوزه، این اسید و بخارات زده به راه مری. جالبه تو همین تحقیقات نشون داده افرادی که به شکم میخوابن باعث سنگ‌های کلیوی براشون میشه، یعنی درصد مبتلا شدن به سنگ‌های کلیوی بالاتر میره، چون اینکه کلیه تو این حالت بیشتر درگیر هست. چروک صورت هم از مشکلات بعدی رو شکم خوابیدن هست. وقتی فرد به شکم میخوابه گردنش رو چرخونده داره، هم به گردنش آسیب میزنه، هم اجبارا نصف صورتش روی بالشه. فشاری که روی پوست صورت وارد میکنه و ساعت زیادی صورت ما در اون حالت هست، آروم باعث به وجود اومدن چروک‌های عمیق میشه. البته تو ادامه این ویدیو نحوه درست خوابیدن رو هم حتما براتون توضیح میدیم که باعث ارتقای سلامتی هم میشه. کسانی که به شکم میخوابن دستگاه تنفسشون درگیره. این فشاری که داره به قفسه سینه میاد
فرد نمیتونه تنفس راحت داشته باشه و جالب اینجاست تحقیقاتی که تو کلینیک مایا انجام دادن این باعث خرابی دندانها میشه. کسی که به این حالت میخوابه چون راحت نمیتونه تنفس کنه، بخاراتی که داخل معده هست و باید از راه دهان خارج بشه این اتفاق نمیفته و این بخارات معده به دندونهای ما آسیب میزنه و باعث پوسیدگی میشه. تا حالا دقت کردین افرادی که خواب عمیق هستن به طور غیر ارادی دهنشون نیمه بازه؟ این به خاطر اینه که بخارات معده از این طریق خارج بشه. یعنی بهترین حالت تنفس در خواب باید دهان نیمه باز باشه تا فشار هم به دستگاه تنفس نیاد و همین که دندان هامون دچار پوسیدگی نشن و فردی که به شکم میخوابه دندوناش دچار پوسیدگی میشه و ریش هم به مرور دچار ضعف میشه چون دی اکسید کربن کامل دفع نمیشه و اینجوری ریه دائما درگیر هست. و مشکل بعدی این برای خانوم ها خیلی پیش میاد. کسانی که به شکم میخوابن سینه هاشون خوش فرمی خودش رو از دست میده. این هم نکته‌ایه چون داره فشار وارد میکنه و وقتی ساعتهای زیادی فرد به این حالت هست فیزیک بدنش تغییر شکل میده. به طور کلی به شکم خوابیدن یا به دمر خوابیدن باعث مشکلات آناتومیکی تو کل بدن میشه. وقتی گفته میشه آناتومیکی یعنی اینکه یکی از اعضای ما تغییر شکل داده و از اون روند طبیعیش خارج شده. بالاخره ما چه شکلی بخوابیم که هم سلامتیمون به خطر نیفته و هم باعث ارتقای سلامتیمون بشه؟ قبلشون لایکو بزن. خب دوستان، وقتی من تحقیقات علمی راجع به یه قضیه انجام میدم خیلی برام شگفت انگیزه، خیلی برام جالبه که چقدر حکمای ما جلو بودن. ما تو طب کهن خودمون تمام اینا رو داریم که سالیان سال به مردم پیشنهاد میدادن و ازشون میخواستن تا این نوع آداب رو تو زندگیشون رعایت کنن. آداب غذا خوردن، آداب خوابیدن، آداب حمام رفتن، آداب زناشویی، این موارد رو رعایت کنن تا بیمار نشن. خب نمیتونستن برای مردم اون موقع توضیح بدن چرا باید این موارد رو رعایت کنید و فقط بهشون میگفتن خوبه، بهترین کار رو انجام بدین تا بیمار نشین و اکثرا مردم اینو میپذیرفتن. تو هر سطح خانوادگی که بودن اینا رو رعایت میکردن و این نسل به نسل بهشون منتقل میشد بدون که بدونن چرا این کار رو انجام میدن و چرا باید انجام بدن. تو زندگیشون فرهنگشون میکردن. اما متاسفانه زندگی مدرن امروز علاوه بر هزاران مزایایی که داره، آسایشی که برامون آورده، سلامتیمون رو به خطر انداخته. طب روز باعث شده عمر افراد طولانی بشه اما باعث افزایش کیفیت زندگی نشده. آمار بیماری ها نشون میده روز به روز تو هر بیماری که ما دست میذاریم و راجبش تحقیق میکنیم متوجه میشیم روز به روز رو به افزایش هست. اما وقتی این توصیه های بزرگانو میری بررسی میکنی، از نگاه علمی بررسی میکنی، کاملا شگفت انگیزه و این نشون میده ما چه طب عمیق و عالی داریم. نحوه درست خوابیدن که ما تو هم آداب خوابیدن اینو داریم که به چه شکل بخوابیم و هم تحقیقات اینو اثبات کرده که هیچ مضراتی برامون نداره، از جمله که باعث ارتقای سلامتیمون هم میشه. بهتر معده نیمه خالی باشه. این حالت خوبه، یعنی شاممون خورده باشیم و حداقل چند ساعت از شاممون گذشته باشه. به پهلوی راست بخوابیم، مقداری پاها جمع باشه، دستا در راستای بدنمون باشه و یه بالشتی که خیلی قطر زیادی نداره لابلای دوتا زانومون باشه. این بهترین حالتی است که ستون و فقرات به هیچ عنوان درگیر نیست و خیلی تنفس راحته و کلا بدن در یک حالت ریلکسی فوق‌العاده قرار داره. این پهلو به پهلو شدن در خواب که خیلی غیر ارادی انجام میشه این خیلی فوق‌العاده است. این اون موقع وقتی شما یه مقدار پهلو چپ میخوابین باز دوباره غیر ارادی به پهلوی راست میشین، این خیلی برای بدن متعادل و خوبه. یک نکته قابل تأمل هم که ما در طب ایرانیمون داریم برای خانم‌های باردار وقتی میخوان به پهلو بشن بهتره که پهلو راست خوابیده
بلنشه بشینه و بعد به پهلوی چپ بخوابه، چون ممکنه بند ناف دور گردن جنین باشه و این خیلی خطرناکه و یه خانم باردار به هیچ عنوان مجاز نیست نه به پشت بخوابه نه به شکم بخوابه که خیلی برای جنین مضر هست. و کلا به طور غیر ارادی ما تو خواب پهلو به پهلو میشیم، این خوبه. اما اینکه خودمون رو عادت بدیم به پشت بخوابیم که باز هم ستون فقرات اذیت هست، حالت جنینی خوابیدن و مدل های خوابی که افراد اکثرا استفاده میکنن برای سلامتی ما مفید نیست. البته که در کنار موارد گفته شده لازمش اینه که کالای خواب ما از الیاف طبیعی باشه به 3 دلیل. افرادی که از الیاف طبیعی استفاده میکنن مخصوصا پشم، وقتی الکتریسیته ساکن تو بدن ما که در طول روز گیر افتاده، با استفاده از الیاف طبیعی این الکتریسیته ساکن تخلیه میشه، چون الکتریسیته ساکن به سیستم عصبی ما آسیب میزنه و بی جهت فرد حالش خوب نیست و عصبیه. 2. مغز رو سرد میکنه، محیط خون رو سرد میکنه و ما رو نزدیک میکنه به آلزایمر. 3. باعث دردهای مفصلی میشه. چرا؟ چون کالای خوابی که از الیاف مصنوعی هستن از آرد شدن پلاستیک ها و بطری های نوشابه به دست میان. لایکویی که در حال حاضر تمام خانه ها پر است از این الیاف. و چقدر خوبه وقتی به پهلوی راست میخوابیم یه بالشتی که الیاف طبیعی داره ما بین 2 تا زانو باشه و یه بالشتی که خیلی قطر زیادی هم نداشته باشه و از پشم هم باشه یا پنبه، میتونه یا پنبه باشه یا پشم باشه، ما بین شونه و گردن ما رو پر کنه. این بهترین حالت خوابیدن هست. اگر اولین بار هست که ویدیوی ما رو میبینید ما رو سابسکرایب کنید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم و همون باعث میشه بیماری ها به صورت ریشه‌ای درمان بشن. اگه زنگوله رو فعال کنیم به محض اینکه ویدیو گذاشته بشه بهتون اطلاع رسانی میشه. همیشه سالم و سلامت باشید.